10 تا تکنیک میخوام بهت یاد بدم که با این 10 تا تکنیک حداقل سطحیش از بقیه جلوتر میافتی. پس شدیداً برو بریم تو کارش. سوملی کم چی تو میتورید، امیدوارم خیلی خفن و عالی و درجه یک و توپا میشتی باشید. به اولین قسمت از 10 شخمی تیریکس خوش اومد. 10 تا تکنیک شخمی، بله، تکنیک هایی که عموماً پای و اساس علمی ندارن، از تو اونجا، یعنی از تو مغزم در اومدن و میخواییم یادشون بگیریم. فوق‌العاده زیر پای و اساس مزخرف، نتیجه فوق‌العاده عالی. بریم ببینیم چه خبره. از اولی شروع میکنیم. یارو میاد خودش رو جیار میده، پارپوره میکنه، برسه به یک نور ودینگ. رنگ و کاری ندارم، رنگ بماند، به نور ودینگ 3 ساعت جون میکنه. آقا بلک اند وایت، پریستش میشه های کنتراست رد فیلتر، مودش میشه سافت لایت، تموم. عکس بعدی لطفا، خیلی متشکرم. خب خودش رو طرف جر میده یه دونه تم سینمایی به عکس بده، هزارا روش میره هایلایت ها رو اینطوری کنه. آقا برو تو چنل، بزن رو بلو، بیا رو بیز بلکش، اینجا کنترل نگه دار، یه کلیک بکن، بزن رو آر جی بی، بیا تو لیر، یه دونه ادجستمنت سالید کالر، هر رنگی هم خاصی بهش بده، مثلا بدیم چه میدونم این رنگی، میتونی همینطوری بذاری باشه. اگر خواستی اینطوریش بکنی دیگه باید بری سراغ تغییر مود که مثلا آورلی و سافت لایت و اینا خیلی خفنن. حالا ببین به همین سادگی یه مود سینمایی دادی بهش و تمام. عکس بعدی لطفاً، خیلی متشکرم. بعضی از عکس ها که خیلی هم رو بورسن، خیلی هم طرفدار دارن، بهش میگن مات فیلتر. اگه دقت کرده باشی توناژ انگار خاکستری طوری دارن، جون کندن نداره. یه دونه مجدد سالید کالر، اینجا کد رنگیش تودی تودی تودی، نه دی تودی تودی تو، نه تودی تودی تودی. آها اوکی، میزنی دابل کلیک روش، وارد اینجا میشی لیر استایل ها. این بدبختی که اینجا هست بعد اصلا طلاق بگیرن جدا بشن. آلتو نگه داری، این دوتا جدا میشن، اینطوری میگیری میکشی میکشی میکشی، تمام. هایلایت های تصویرت کلن به چخ میره. اگه خواستی یه خورده برگردن اینو بگیر، یه خورده نزدیک این شوهرش کن، دوباره بگو نه نه از این نزدیکتر نیا، دیگه هرچی بین من تو بوده تمام. اوکی، به خدا هیچی مصرف نکردم، این دارم جدی میگم، فقط 5:30 صبح دیگه. هر بالاخره قهرمانی وقتی شبا میشه، این ساعت میشه، صبح میشه، به یه چیزی تبدیل میشه. مثلا یکی گرگ میشه، یکی چه میدونم اسپایدرمن میشه، حالا ما هم این میشیم دیگه، اسم نمیشه آورد، یکم به فوش نزدیکه بیشتر. خب عزیزم اوپاسیتی رو میگیری، هیچ دی میکشی پایین که خورده اینطوری بشه، ولی یه تمه ماس به خودش میگیرد. خیلی هم عالی. بریم سراغ کار بعدی. این تکنیکو، یعنی من بگم استفاده کنی ولی لایک نکرده باشی، ساب نکرده باشی، کامنت نذاشته باشی، ایشالله، یعنی دعا میکنم که بذاری. دعای بد نمیکنم، به خدا دیگه نمیکشم، بذار زود قضاوت کنی میزنمت. ببین مسیر شبیه مسیر قبلی هاست، اما تکنیک فوق العاده سوسکیه. زیر 15 ثانیه میتونی داجو برن بزنی، زیر 15 ثانیه، یعنی دیگه هر کی زودتر از من الان بتونه تکنیک در بیاره زیر 15 ثانیه، شلوارمو در میارم و تو کشو میذارم تو کمد. خب دو تا کروز میخوام، کنترل جی میذارم دو تا بشه. بالایی چی میشه؟ مولتیپلای. پایینی میشه اوسکورین. اوکی اینطوری. خب روی لایه ماسکش که هستم، میرم سراغ چی؟ میرم سراغ ایمیج، اپل ایمیج. این چیه؟ مولتیپلای دیگه، حل دستش درد نکن. اوکی، حالا روی ایمیج، اپل ایمیج، اینو چی میکنم؟ اینورت میکنم، دم شما گرم، یعنی همون مولتیپلای، فقط این تیکه اینورتش میخوره. تمام، دوتا انتخاب میشن، کنترل جی یه لایه ماسک، کنترل آی که اینورت بشه، براش عزیز رو برمیداری، حالت صاف راوند فلو 70%،
براشو میزنی، به همین سادگی و خوشمزدگی میبینی که چقدر زیبا شد. نگاه، فتبارک الله و احسن الخالقین. بریم سراغ کار بعدی. خب از این روش های خیلی بد من زیاد دیدم که برای قسمت هایی که تاریکن یه چیزایی یعنی میگن که بماند. خودم هم یکی از همونا بودم ولی الان دارم جبرانش میکنم. تکنیکو داشته باش. چیکار میکنی؟ میری سراغ سالید کالر. یعنی هیچ وقت فکر میکردی این سالید کالر مادر مرده انقدر خاصیت داشته باشه؟ اوکیش میکنی با رنگ سفید، مودشو میذاری رو سافت لایت، دابل کلیک میکنی روش، دوباره این دوتا بعد اصلا طلاق بگیرن برن خونش. اینو میگیری میکشی، ببین آه این الان صورتش صاف صاف شد، نور و سایه و مایه و همش یه دست، یه کوچولو من اپاسیتی رو کم میکنم که صورته به توازن برسه. ببین آه تموم، از این خفنتر دیگه نداری. عکس بعدی لطفا، مرسی. خب یه تعارف نداشته باشیم با هم، یه دونه توناژ رنگیه که تا عمر داری رو بورسه، یه مطمئن باش تا نوه و نویرت هم ازش استفاده میکنه، اونم تم پاییزیه. میرم سراغ ادجستمنت ها، چنل میکسر، آوتپوت چنل رد، اوکی، صفر، 200، -100. بله توی این تکنیک رنگ پوست و موست و هرچی باشه، لب و این داستانه به چخ میره، حواست باشه. مودش حتما باید بشه لایتن که این پوست زیبای بانو آسیب نبینه. خب بریم سراغ عکس بعدی. تون رنگی عکسم خامه، میخوام یه تونی بهش بدم که هر کی دید کرک و پرش بریزه. چیکار میکنم؟ ببین اینکه چی چیکار میکنم. خب آقا یه دونه اینو ولش کن، این اسکول، اینو اومدم تم خالص کردم. خب یه دونه فوتو فیلتر میزنم، میذارم روی حالت کالر، رنگ هر چی دوست داشتم، مثلا اینجا تم سرمایه همچین آبی بهش، اوکی، دنسیتیش تا ته زیاد، همه چی به فنا میره، اصلا هیچ چی باقی نمیمونه. میرم سراغ ایمیج، اپلای ایمیج و رو حالت مولتیپل، اوکی. خب اینجا شاید با خودت بگی که آها تموم شد ایول فلان، اما اگر مودشو بذاری روی دارکن فوق العاده بهتر میشه، فوق العاده. یعنی خودت الان مقایسه کن دیگه، ببین نرمال دارکن خیلی جذاب تره. اینو شاید قبلا از خودم شنیده باشی اما این تغییر مودو نگفته بودم چون خیلی مهم بود، دوباره تکرارش کردیم. خب عکس بعدی، یکی میاد به من میگه که بذار من اینجا اینو کرمایی که خودم ریختم یه فلان فلان شده ای به نام، حالا بماند، نه بذار اسم نیارم، اوکی، یه فلان فلان شده ای اومده به این یه رنگی داده که یه خورده حاله بعدی گرفته و الان یکی میخواد ادیتش کنه کلن به فناست. خب طرفم داره زور میگه دیگه، چون ورداشتن فیلتر میلتر و این داستانه روی عکس کاری نداره که، یه دونه ادجستمنت کرز میزنی، این انگشت 20 پونده رو میذاری روی آلت، روی اوتو کلیک میکنی، میذاری روی فاین دارک اند لایت کالر، تیک استم نیوترال میتونز هم میزنی، اوکی تموم شد. ببین آه. هر تمه بروش باشه برمیداره، حله، دست شما درد نکنه. اینقدر به کسی که اینو روش تم رنگ انداخته بود بی بد و بیرا نگید، گناه داره، ما که نمیدونیم کی بوده. ولی خب آقا این طول سگ رو میبینی؟ این طول سگ رو من میخوام کراپش کنم. ببین سلکت سابجکت میزنم، آفری، خوب جدا کرد، دستش درد نکن، خیلی خوب، موها همه جدا. خب داداش ریسات کردی عکسو، الان تمام این زردی رو من چه غلطی بکنم؟ اصلا نگران نباش، دابل کلیک میدونی با این ریفاینیج که دیگه استادی، دیگه استاد این چیزا هستی، میگیری میکشی و آه میگی آه عجب موهایی، به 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 آه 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 تام. خب دستت درد نکن. این لبار چی کار میکنی؟ هیچ، شیفت ایجو میگیری میکشی عکسو میزنی به چخ. خب این اشتباهه، اینو بذار سر جاش باشه، بدبخت و دست نزن. یه فلان فلان شده ای دوباره اومده یه گزینه گذاشته اینجا، بدبخت و واکن، این تیکر بزن ببین چی میشه. تموم شد، پاک نکرد، هم رنگ کرد، ولی دیگه 100% هم نزا باشه. معمولا روی یه مثلا عدد خوب مثلا 86، اوکی
به همین سادگی. ببین چقدر خوشگل شد موهاشو نگاه. اوکی خب عکس آخر. آقا یه کی میاد حالا این عکسو خراب میکنه، تون عکسش به هم میریزه، اسکین تونش به فنا میره. ور نداره از وایبرنس و این چرت و پرت استفاده کن، بدتر میزنه عکستو میترکونه. یه کنترل جی بزن کپی بگیر. این تکنیکو صاحب شرکت ادوبی ببینه تو گور لرزیده. یه کپی ازش بگیر، مودش رو بذار روی سچوریشن، بعد کنترل یو بزن، سچوریشن رو تا اونجا که پوستت دیگه به ماکسیموم قرمزی خودش میرسه ببر، مثلا اینجا 79 اوکی. بعد لایتنس رو بگیر خور بکش بار. آه تموم تموم، اسکین تون برات زدم، عشق کنی. یه خورم حالا اوپسیتی رو کم میکنم که طبیعی تر بشه. ببین بدون هیچ پیکسل سوختگی، بدون هیچ اتفاق بدی، بدون هیچ خامی رنگی، همه جا اوکی شد. همه جا و همه جا و همه جا. امیدوارم که از این 10 شخم تریکس آرت ورک هامون استفاده کرده باشید. تا یک آموزش دیگه میخوام به خدای بزرگ بسپارمتون. فقط خواهش میکنم اون لایک رو بذار، کامنت رو بذار، ساب رو بزن، زنگوله رو بزن، وگرنه من خودم رو میزنم. دمت گرم، مواظب خودت باش. تا یه آموزش دیگه، ماچ بکلت. خدا یارو نگهدارت باشه.